اما امروز حوزه علمی قم در اونها انسانهای منحرف خیلی زیادن. در حوزه علمی قم علماء منحرف با افکار باطل که جمهوری اسلامی از اونها تقویت میکنه، اونها رو ترویج میکنه. یکی از اونها کیست؟ کمال حیدری. کمال حیدری یعنی عزیز دلش شبکه های جمهوری اسلامی، شبکه های عربیش، شما میدانید دیگه. و همین خب اینها هم مسیرن هم خطن، آقای کمال حیدری و آقای قزوینی. اینها کمال حیدری دیگه هر اراجیفی را که درباره مذهب تشیع بتواند بگوید گفت. مذهب تشیع اغلب روایات ما روایات یهوده. خب یک عالم شیعی که ادعای مرجعیت هم تازه دارد اغلب روایات شیعه روایات یهودی هست. سبحان الله. شیخ مفید معتزلی بوده، شیعه نبوده، معتزلی بوده. سید مرتضی معتزلی بوده. خدمت شما عرض بکنم که و